So we continue in the Sermon on the Mountain videos into chapter 6. سلام. توی این ویدئو داریم همون تعالیم عیسی رو که در موعظه بالای کوهش بود ادامه میدیم و متی باب 6 هستیم. And the focus of this video is about doing things for the right reason. توی این ویدئو میخوایم در مورد اینکه کارهایی که تو زندگی انجام میدیم رو با یک انگیزه و دلیل خوبی انجام بدیم صحبت میکنیم. And making sure we're not doing good things just to try and impress other people. و میخوایم با هم در مورد این صحبت کنیم که نباید کار خوب رو فقط به این خاطر انجام بدیم که دیگران رو تحت تاثیر قرار بدیم. So, first of all, the introduction to the whole subject is in verse 1. خب خلاصه و یه حالت معرفی کل این قسمتی که میخوایم بخونیم در آیه 1 این باب وجود داره که صفحه 1259 متی باب 6 هستش. آگاه باشید که پارسایی خود را در برابر دیدگان مردم به جا میاورید، به این قصد که شما را ببینند وگرنه نزد پدر خود که در آسمان است پاداشی نخواهید داشت. Okay, so Jesus says if you're doing something good, don't do it so that other people will see you. خب پس اینجا عیسی داره میگه که کار خوبی که داریم انجام میدین رو به خاطر این انجام ندین که دیگران ببیننتون. If you do, there's no reward from your Father in heaven. و اگر این کار رو بکنید در اصل خدایی که در عرش هست به شما هیچ پاداشی نمیده. Now it's important, and we'll come back to this later, that we don't just do things because we want a reward from God. خب این نکته رو حالا دوباره بهش برمیگردیم، اینکه کار خوب رو فقط به خاطر اینکه یه پاداش از خدا دریافت کنیم انجام نمیدیم. But Jesus is emphasizing the point that people who do things for the wrong reasons won't get a reward from God. اینجا با گفتن این حرف عیسی میخواد نکته‌ای رو مشخص کنه و بگه کسانی رو که به دلیل اشتباهی و به دلیل غلطی کار خوب رو انجام میدن و فقط دنبال این هستن که به چشم دیگران بیان، اون پاداش رو از خدا دریافت نمیکنن. He's emphasizing the point that even a good thing, if it's done for the wrong reasons, is not good. پس عیسی داره اینجا تاکید میکنه بر این نکته که انجام کار خوب حتی اگه کار خوب هست ولی به یک انگیزه بدی انجام بشه خوب نیست و پاداشی نداره. The first example he uses is about giving money or helping. اولین مثالی هم که در این باره میگه درباره صدقه دادن و کمک کردن هستش. So verse 2. در آیه 2 میخونیم پس هنگامی که صدقه میدهی جار مزن چنان که ریاکاران در کنیسه ها و کوچه ها میکنند تا مردم آنها را بستایند. آمین به شما میگویم اینان پاداش خود را به تمامی یافتند. He used the example of people who gave money in those days. پس داره اینجا از یه مثالی استفاده میکنه در مورد کسانی که صدقه میدادن به فقیران. And he says some people did it obviously, made a big thing so everyone would see them giving money. و میگه بعضیا بودن که این کار رو انقدر مشهود انجام میدادن که همه ببینن اینا دارن چیکار میکنن. So people would see them and say, look how good that person و is. اینجوری مردم اونها رو میدیدن و میگفتن ببین چقدر آدمای خوبی ان دارن صدقه میدن. Jesus says they've received their reward. عیسی بهشون میگه اونا پاداششون رو هم دریافت کردن. Their reward is men and women thinking they're very good. پاداششون همین حرفیه که مردان و زنان دیگه با دیدن اونها میزنن و بهشون میگن اینا چقدر آدمای خوبی هستن. همین پاداششونه. But God is not impressed. ولی خدا تحت تاثیر چنین کاری قرار نمیگیره. So verses 3 and 4. آیات 3 و 4. پس تو چون صدقه میدهی چنان کن که دست چپت از آنچه دست راستت میکند آگاه نشود تا صدقه تو در نهان باشد. آنگاه پدر نهان بین تو به تو پاداش خواهد داد. He says if you're going to give money to help someone, then do it very quietly. پس داره میگه که اگر شما میخواین این کار رو بکنید و کمکی بکنید و صدقه بدید این کار رو خیلی مخفیانه و آروم انجام بدید. So almost like your hands don't even know what the other's doing. You're doing it so quietly. انقدر این کار رو آروم و مخفیانه انجام بدید که حتی دست چپ و راستتون هم از همدیگه خبردار نشه که دارن چیکار میکنن. Then you know you're doing it for the right reasons and not to be seen by other people. اینجوری مطمئن میشین که کاری که دارین انجام میدین با انگیزه خوبی هستش، نه اینکه فقط بخواین مردم رو تحت تاثیر قرار بدید. And so God will reward you, i.e. God is happy with that. و اینطوری خدا هم پاداش شما رو میده. یعنی به گونه‌ای طوری دیگه بخوایم تعریف کنیم این که خدا از کار شما خوشنود خواهد بود.
he uses another example with prayer. و بعد در ادامه یه مثال دیگه میزنه در مورد دعا کردن بهشون میگه. Verse 5. آیه 5 رو میخونیم. هنگامی که دعا میکنی همچون ریاکاران مباش که دوست میدارن در کنیسه ها و سر کوچه ها ایستاده دعا کنند تا مردم آنها را ببینند. آمین به شما میگویم اینان پاداش خود را به تمامی یافتند. So some people love to pray where everyone could see them. بعضی از آدم‌ها اینطوری هستند که دوست دارن جایی دعا کنن که همه ببینتشون. Just so people would look at them and say, that's a spiritual person, they're praying. دوست دارن که فقط مردم ببیننشون و به خودشون فکر کنن که چقدر آدم روحانی هستش و داره دعا میکنه. And Jesus said, well, they've got their reward عیسی میگه چنین آدمایی پاداششون هم دریافت کردن. from people. پاداششون رو از مردم گرفتن. Verse 6. حالا آیه 6 رو میخونیم. اما تو هنگامی که دعا میکنی به اتاق خود برو، در را ببند و نزد پدر خود که در نهان است دعا کن. آنگاه پدر نهانبین تو به تو پاداش خواهد داد. So he says to his disciples, don't you be like this. پس عیسی داره به شاگرداش میگه که شماها اینطوری نباشین. You do it in secret and then God will reward you. مخفیانه این کار رو انجام بدین و اینطوری خدا هم پاداش میده بهتون. He doesn't mean that we pray to try and get a reward from God. به این معنا نیستش که باید دعا کنیم تا از خدا پاداش بگیریم. He means that God is pleased with prayer if it's done for the right reasons. بلکه به این معناست که اگر دعامون رو با یک انگیزه و دلیل خوبی انجام بدیم، در این صورت خدا از دست ما خوشنود میشه. Not just to be seen by people. و نباید جوری دعا کنیم که فقط به چش دیگران بیاین و مردم ما رو ببینن. And one more example is starting in verse 16. مثال بعدی در آیه 16 همین باب گفته شده. Verses 7 to 15 are all about prayer and we will look at that in the next video. آیات 7 تا 15 کلا در مورد اینکه چطور دعا کنیم هستش که توی ویدئوی بعدیمون در مورد این قسمت صحبت خواهیم کرد. But let's look at the third example in verse 16. حالا فعلا امروز توی همین باب و مثال سوم رو میخوام بخونیم. آیه 16. هنگامی که روزه میگیرید مانند ریاکاران ترشرو مباشید، زیرا آنان حالت چهره خود را دگرگون میکنند تا نزد مردم روزه‌دار بنمایند. آمین به شما میگویم که پاداش خود را به تمامی یافتند. So in these days, fasting was a way to show devotion to God. خب اون موقع روزه گرفتن یکی از راههایی بود که تعهد خودشون رو به خدا نشون بدن. And some people would fast, but they would make sure everyone knew. بعضی‌ها اینطوری بودن که روزه میگرفتن و کاری میکردن که همه هم بفهمن که اینا روزن. They would even make themselves look bad, so everyone said, oh, they're fasting, they're very good. ظاهر خودشون رو انقدر بد جلوه میدادن که همه متوجه بشن طرف روزه است و به خاطر اینه که این ظاهر رو داره. And he says, well, they got their reward. خب عیسی هم گفته که چنین آدمایی پاداش خودشون رو گرفتن. But for the disciples, he says verse 17 and 18. ولی خطاب به شاگردانش میگه که باید چیکار کنن در آیات 17 و 18. اما تو چون روزه میگیری به سر خود روغن بزن و صورت خود را بشوی تا روزه تو بر مردم عیان نباشد، بلکه بر پدر تو که در نهان است و پدر نهانبین تو را پاداش خواهد داد. Okay, so Jesus says, look, no, make yourself look good so no one will know you are fasting. عیسی به شاگرداش میگه که شما کاری کنید که خوب دیده بشین که هیچ کس اصلا متوجه نشه از ظاهرتون که روزه هستین. And then you'll know you're fasting for the right reasons and God will know. و اینطوری هم متوجه میشین که میدونید که دعاتون یا روزه گرفتنتون به دلیل خوبی هست و با انگیزه خوبی و خدا هم این رو متوجه میشه. And he will be pleased. و اینطوری خدا از دستتون خوشنود میشه. So the Lord Jesus uses 3 different examples to teach the same lesson. خب عیسی مسیح اینجا اومده از 3 موضوع استفاده کرده، 3 مثال زده که یک نکته رو بهشون یاد بده. That means it's important. پس این به این معناست که این نکته خیلی مهمه. It's important to Jesus that we do things for the right reasons. برای عیسی خیلی مهمه که کارهایی رو که میخوایم انجام بدیم با انگیزه و دلیل خوبی انجام بدیم. Now, it's important that we don't misunderstand what Jesus is saying and take it too far. این خیلی مهمه که حرفای عیسی رو بد برداشت نکنیم و درست متوجه بشیم که منظورش چیه. He's not saying that every time I pray I have to make sure no one knows I'm praying and hide away in secret. منظور عیسی هیچ وقتی نبوده که هر وقت میخوایم دعا کنیم حواسمون باشه که هیچ کس اصلا پیش ما نباشه و خودمون از بقیه مخفی کنیم.
Sometimes if we're praying, people might see us. بعضی وقتا هستش که دعا میکنیم و مردم هم احتمالاً ما رو میبینن. Sometimes we set aside time to pray with other people. بعضی وقتا اصلا یک زمانی رو تعیین میکنیم که با آدم‌های دیگه با هم دعا کنیم. Or if we're going to give charity or help someone, it doesn't mean that if someone sees us do it, it's really bad. یا وقتی مثلا برای کارهای خیر و کمک کردن به دیگران میریم، به این معنی نیست که اگر کسی در مسیر راه ما رو ببینه به این معنی است که انگیزه ما بد بوده و کارمون بد بوده. Or if someone asks us where we're going, we lie and say, well, I'm just going down the shops, when we're really going to help someone. یا مثلا اگر داریم میریم برای کمک کردن به کسی ما رو ببینه و ازمون بپرسه کجا میری، نباید بهش دروغ بگیم و حقیقت کمک کردن ازش پنهون کنیم و بگیم مثلا داریم میریم مغازه یا جای دیگه. What the Lord is doing is using extreme examples to show what our attitude and the principle should be. اینجا عیسی مسیح داره این مثال‌ها رو به ما نشون میده که به ما بگه که رفتار ما باید چجوری باشه. And the attitude should be we don't do anything to try and show other people we are good and holy. رفتار ما باید اینطور باشه که نباید هیچ وقت کاری کنیم که مردم رو تحت تاثیر بذاریم و کاری کنیم که مردم فکر کنن ما چقدر پاک و مقدس و خوب هستیم. We don't do anything to try and get praise from people. Our only focus is doing the right thing for God. هیچ وقت نباید کاری کنیم که مردم ما رو ستایش کنن. باید کار خوبی رو که میخوایم انجام میدیم در راستای راه خدا باشه و برای خدا باشه. And God hates people who do things in a fake way. و خدا متنفره که ببینه کسایی با دروغ دارن کارهایی براش میکنن. So we should look at ourselves پس باید حواسمون به خودمون باشه. and ask ourselves, do we ever do things to look good in front of other people? از خودمون باید بپرسیم که آیا شده تا حالا کاری بکنیم که فقط به چش دیگران بیایم و دیگران فکر کنن ما خوبیم؟ Maybe we will do things and say things so people will say, oh, that person's a good disciple. آیا تا حالا شده که حرف خوبی به زبون بیاریم و یه چیزایی به زبون بیاریم که فقط دیگران ببینن و بگن این چقدر شاگرد خوب و ایماندار خوبیه؟ When really we're not that good, we're just doing it to show off. و در صورتی که اصلا در حقیقت اونطور خوب نیستیم، فقط این کارها رو انجام میدیم که به چشم مردم بیاد. Because Jesus says if you're doing that, God doesn't like that. چون عیسی خودش به ما گفته که اگر اینطور رفتار میکنی و اینطور داری با این انگیزه این کارا رو انجام میدی، خدا با چنین چیزهایی خوشنود نیست و راضی نیست از کاری که میکنی. Jesus wants us to have pure motives as much as possible for doing the right thing. پس عیسی از ما میخواد که انگیزه و هدفمون برای انجام کار درست کاملا خالص و پاک باشه. Because even if we do good things, if they're done for the wrong reasons, God doesn't like it. چون اگر کار خوبی رو میخوایم انجام بدیم ولی اگر به یک انگیزه بدی اون کار خوب رو انجام بدیم، خدا اون کار خوب رو باز دوست نخواهد داشت. There's also another behavior which we have to avoid. یه رفتار دیگه‌ای هم هست که باید ازش اجتناب کنیم. Sometimes we will try and put others down to make us look better. اینکه بعضی وقتا کاری میکنیم که دیگران از چشم یه سریا بیفتن و بد نشون داده بشن تا اینطوری خودمون رو بالا بکشیم. We will go to someone and say, have you seen what they did? They did this bad thing because we want to make ourselves look good. مثلا میریم پیش این و اون و در مورد شخصی بد میگیم و میگیم دیدی فلانی چه کار کرد، که اینطوری با نشون دادن بدیهای اون شخص خودمون رو خوب جلوه بدیم در چشم دیگران. If we're doing that, that is bad. اگر این کار رو ما انجام میدیم باید بدونیم که این رفتار بدیه And we shouldn't act in that way. و نباید اینطور رفتار کنیم. In our whole life, we're not concerned with trying to make ourselves look good. توی کل زندگیمون نباید جوری رفتار کنیم و کارهای انجام بدیم که خودمون رو خوب نشون بدیم. We don't want to be fake. نمیخوایم خودمون رو دروغی نشون بدیم و کارهای دروغی انجام بدیم. We want to be genuine and sincere. بلکه میخوایم واقعی باشیم و ایمانمون یک ایمان واقعی باشه. When we do things for God, we're doing them for exactly the right reasons. و هر وقتی که کاری برای خدا انجام میدیم اونو با یه انگیزه درستی انجام بدیم. We want to serve him and serve him well. و میخوایم که به خدا خدمت کنیم و این کار رو به درستی انجام بدیم. So let's think about our lives. پس بیاین به خودمون و زندگی هامون فکر کنیم. And if we are doing things for the wrong reasons, اگر کارهایی تو زندگی میکنیم که برای انگیزه بدی پشتش وجود داره،
let's stop doing them for the wrong reasons. Try to do them for the right reasons. بیاین پس جلوی اون انگیزه بد رو بگیریم. بیاین همون کار رو ولی به یک روش درست و با انگیزه درست انجامش بدیم. Repent in our hearts. بیاین تو قلب خودمون توبه کنیم. And do everything we can. Pray for pure motives. و تمام تلاشمون رو بکنیم و دعا کنیم که انگیزه و هدف درست و خالصی داشته باشیم. And make sure we're never doing anything just so people will say, look how good they are. و بیاین مطمئن بشیم که هیچ وقت کاری نکنیم تو زندگی که فقط مردم به هم دیگه بگن که چقدر ما آدمای خوبی هستیم. And if we do that, we will be serving God in a way which truly pleases him. اگر همه این کارا رو بکنیم و از اون انگیزه های بد اجتناب کنیم، در این صورت خدا رو به درستی داریم خدمت میکنیم و خدا هم از ما خوشنود خواهد بود. Thank you very much. ممنونیم.